اونجا که یهود هر جا تز درست میکنه دنبال آنتی تزش باید بگردیم، پریدم این طرف. 22 بهمن پوستری که داده شد بیرون، خوب دقت بکنید، به وضوح از نماد چندشیدی استفاده کردن. به وضوح ببینید خوش بیوری ها دقیقا دو لبه گرشید. به وضوح سایت چین رو زد، سایت جهد. آقا مقالش رو چی زد؟ من نزدم. اصلا به ما خبر دادن این بچه که با سخنرانی ما اوستا شدن سریع خبر دادن رفتن کجا؟ سایت خبرنامه دانشجویان IS, IMUS اچه چیزی خبرنامه دانشجویان اینو زد. به محضی که این کار رو کرد بچه ها فیلم دارن. اینش خیلی جالبه. سایت جرس سریع عکس رو برداشتن، این تیکه رو با فوتوشاپ سفید یه دایره سفیدش کردن که این از بین بره. لحظه که عکس بالا میاد و دوباره میگه عکس بالا نمیاد، یعنی میگه یه عکس نیست و دوباره عکس میاد بدون مثلثه، هر نکته جالبش اینجاست. چون عجله کرده بودن که یه فرصت مردم میرفتن میدن عکس ضایع میشد، این چه کردن؟ این نقطه سیاه گوشش مونده، یعنی دایر همین الان بری سایت جرس این نقطه گوشه سیاهش هنوز هست. چون پشت فیلتر یه پوستر دیگه باز دوباره سایت جرس، بعد همون یه دونه نبود. نگاه کن، یا مهدی شیخ مهدی، اون یا حسین میرمسلم، یا مهدی شیخ مهدی، احتمالاً بعدش هم شد یا محمد سید محمد. آقا همین چکش دوباره شما نمیدید که شما استفاده شد. ماجرا به اینجا مختوم نشد، به یک بار کتاب آقای محمد مکری رو شد. محمد مکری کتابش 1385 نوشته، اون موقع هنو اختشاشاتی توی مملکت نبوده. آقای محمد مکری سفیر ایران در روسیه تو کتاب خودش نوشته من اسناد فراماسونر بودن امیرحسین مشاور دیدم. دلیل قتل شهید آیت هم این بوده. شهید آیت تماس میگیره با ابراهیم اسرافیلیان، میگه دست نگهدار، وقتی میخوان رای گیری بکنن برای نخست وزیر امیرحسین یا وزیر امور خارجه ایش خاطر هم شده میگه تو اینترنت هست بریم مطلبش رو گیر بریم، میگه دست نگهدار اسنادی دارم مبنی بر فراماسونر بودنش. صبح که میخواد بره سر کار با محسن آیت هم اگه اشتباه نکنم یکی از این بچه ها رفتن چیز کردن، مصاحبه کردن، سایت jew.blogspot.com که جالبه بلاگفا اینه فیلترش کرد، فیلتر نکرد، تکوندش از بیخ زد. این خیلی عجیب بود. میدونی چی نوشته بود؟ توش اینو نوشته بود محسن آیت بچه تعریف میکنه، میگه بابام صبح که میخواست بره سر کار منم میخواستم برسونم مدرسه یه همچین چیزی، صبح رفتم جلو دمه در دیدم محافظ بابام عوض شده، یه بچه فرستادن که پشت لباش هنوز سبز نشده، این رفت صندلی عقب نشست، روز اولش دیدم محافظ جلو بشینه دیگه. میگه شهید آیت اینقدر آدم فروتنی بوده مراننده مراننده نمیخواسته، دوست نداشته خودش بشه روی میشسته، میگه رفت صندلی عقب نشست که مثلا من بچه بیام جلو بشینم. تو همین هیرومیل یه بنز 230 این ماشیناش اینا پاکی بکنم و پاپتو داده بود بالا، یه مردی به ما نزدیک شد به یک بار دوشماش، این دوشمای قابلمه‌ای بود که تو هم میره دیگه باز میشه، یوهایی باز کرد یه کلاشنکوف در آورد، اومد بالا یه خشاب خالی کرد تو سینه بابا، خشاب عوض کرد اون یکی هم خالی کرد، نزدیک 50 تا تیر یا 30 تا یا 50 تا تیر در بدنش هدایت رو کشیدن، دوخته شده بود به صندلی. تمام این مدت محافظ پشت صندلی دوم ما سنگر گرفته بوده، یه آدم گیسته دست رو پاپاره شده، میگذره چند ماه بعد خبر میدم به خانوادهش میگن قاتلش میگرفتیم، میرن اونجا این بچه میگه این قاتل بابای من نبود، اون قدش بلند بود، موهای بور داشت، اون قدش کوتاه خپله کچل مثلا سبزه، مثلا اون نیستش. گفتن این بچه تغییر حالیش میشه. نکته جالب میدونی چیه؟ اون فردی که اعتراف کرده به قتل شهید آیت خودش میگفت من کشتم، اتهام قتل 3 نفر دیگر هم داشت، یعنی شش قتل شهید آیت رو قبول میکرد، چه نمیکرد؟ اعدام توکش. این جالبه. محسن آیت هنوز که هنوزه میگه قاتل بابای من پیدا نشد، توی جریان سیاسی سرطن کار هم بوده و واقعا هم همه شد، هیچ نفر به چی شد، شهید آیت هم سریع رد شانسون شد، هیچ خبری از کسی از شهید آیت هیچی نمیدونه، در حالی که از مؤثرترین نماینده مجلس بوده، تا جایی که فقط یه خیابون تو تهران به اسمش میشه با یه ایستگاه مترو، تمام شد رد. نکته دیگه کتاب نیست، کتاب محمد مکشی یه آدم نیستش که شما فکر کنید که حزب الله یه بسته ها، محمد مکشی سفیر کراواتی، کتابش رو دارید دانلود بکنید، میگم قبل اختشاشات نوشته شده، اصلا به این مسئله هیچ ربطی نداره. و
بعد دوست دارم یه